من یه سوالی دارم از شما آخوندهای کوته فکر و کودن. شما مادر جنده های کسکش متوجه این نشدین که اسلام چجوری وارد ایران شد؟ اسلام فکر کردید مثلا اون عثمان بود، کدوم کسکشی بود، با شکلات و شیرینی و گل اومد دم مرز گفت ببخشید مزاحم میشم، این یه بروشور جدیده که برای اسلامه، اگه میشه لطف کنین یه 2-3 روز وقت بذارین و مطالعه کنین، اگه خوشتون اومد ما برمیگردیم و شما رو میتونین مسلمان بکنین. اینم یه جایی، یه جا مسجد ساختیم، میتونین با ما بیان برین دعا کنین. آخه کسکشای مادر جنده، میدونین اسلام چجوری وارد ایران شد؟ با قتل و تجاوز و شمشیر و یه مش کسکش کوندریده از ته اون فاکین عربستان و اینا، از تو صحرا یه مش گشنه کوندریده حمله کردن، مملکت ما رو گرفتن، یا کشتنمون اگه مسلمون نمی شدیم، یا اونایی هم که از ترس مردن به زور مسلمونمون کردن. خار کسه های عربزاده کونکش، ما که مسلمون نبودیم که. حالا شما کسکشا 1400 سال میخواین کیر عربا رو اینجوری بخورین. ما هیچ موردی نداریم. ما اون ایرانی که میخوایم یه ایرانیه که توش هر کی میخواد هر دینی داشته باشه. میخوای مسلمون باشی مسلمون باش، میخوای انقدر دلاراشو تو کمرت بشکنه بکن، ما بهت کاری نداریم. میخوای زرتشتی باش، میخوای کلیمی باش، میخوای مسیحی باش، میخوای لامذهب باش، کونلخ بیای بیرون باش. ما کاری به هیچ کسی نداریم. ما یه مملکتی میخوایم که همه توش آزاد باشن. کوروش 2500 سال پیش این مملکت اینجوری داشت، هر کسی هر دینی میخواست میتونش داشته باشه. شما کسکشای مادر جنده 1400 ساله دارین کیر عربا رو میخورین. مادر جنده ها، ما که واسه چی زاد بیاید بغل ماها با ما همکاری کنین؟ 2 راه بیشتر ندارین کسکشا. ما به مسلمونیتون هیچ کاری نداریم. میخواین مسلمون باشین به تخم چپ من، ولی زور نمیتونین به ما مسلمونمون بکنین. 1400 سال سعی کردین نمیتونین. ماها ایرونیم کسکشا، ایرونی. ماها چهارشنبه سوری داریم، ماها عید داریم، ماها نوروز داریم، ماها ایرونیم کسکشا. ماها یه عالمه آدم با شعور و با سواد و با فرهنگ داریم، ما تاریخ داریم. شما کسکشا همون جوری اون کی رو بخورین مال عربا رو. ما نمیخوایم. هر کسی هم میخواد مسلمون بمونه فدای سرمون، بهش هم احترام میذاریم، کاری هم به کارشون نداریم، ولی زور نمیتونیم به ما بگیم کسکشا.